سلام من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. قبل از هر چیزی میخوام بهتون یه تذکر بدم، اونم اینه که لطفاً همین الان پاشید برید در خونتون از داخل قفل کنید. چون الان میشینید پای تلویزیون غرق مونولوگ میشید، بعد یهو میبینید که یه عده با لگد درو شکوندن ریختن تو تا از پر بودن خونتون مطمئن بشن. مشاور مسکن وزیر راه و شهرسازی از آغاز فعالیت گشت‌های شناسایی خانه‌های خالی از امروز در تهران و شهرهای اطراف از جمله پردیس خبر داد. گشت خونه خالی رو انداختین؟ حقم دارین. خب خدایی شناسایی واحدهای خالی خیلی راحت تر از شناسایی جیبای خالی و سفره‌های خالی و شکم‌های خالیه. مغزای خالی هم که خدا رو شکر نیاز به شناسایی ندارن. مردم دارن صبح تا شب تو دولت و مجلس و تلویزیون میبیننشون. اکثرا هم یه عمامه گذاشتن رو سرشون که اون خلأ رو پوشش بده. تعهد محضری مردهای مجرد متقاضی طرح ملی مسکن الزامی است. تبریک میگم. نه واقعا تبریک میگم. تا الان به جز شما داعش و بوکو حرام و طالبان و القاعده خانم‌ها رو مجبور به ازدواج اجباری می‌کردن، ولی شما با این طرح تبدیل میشین به تنها حکومت تاریخ که ازدواج اجباری رو شامل حال مردم کرده. این یعنی برابری زن و مرد در بدبختی و بیچارگی. از دولت سازندگی که آغازگر عصر کوچکسازی و انبوه‌سازی مسکن بود، قیمت خانه در پایتخت حدود 640 برابر افزایش یافته و طول انتظار برای خرید خانه به بیش از یک قرن رسیده است. 640 برابر؟ یعنی یه آدم معمولی بخواد تو مملکت ما خونه بخره باید بیش از یک قرن عمر کنه؟ خب با این وضعیت تورم که جنتی اگه میلیاردرم نبود تا آخر عمرش نمیتونه صاحبخونه بشه تو ایران. عضو کمیسیون عمران مجلس در برنامه میز اقتصاد با تاکید بر گسترش افقی سازی خانه‌ها گفت باید از تجربه‌های ناموفق گذشته درس گرفت و با استفاده از توان مردم سرعت ساخت واحدهای نهضت ملی مسکن را بالا برد. افقی سازی خانه که کار شما نیست. پول میخواد، زمین میخواد، علم میخواد، هوش میخواد. شما تخصصتون فقط افقی کردن انسانهای بیگناهه. جمهوری اسلامی یوسف مهرداد و سعدالله فاضلی زارع رو با اتهام توهین به مقدسات اعدام کرد. به مقدساتتون قسم که همون مقدساتی که شما به خاطرشون آدم میکشید اگر زنده بودن شما رو به مقدساتتون قسم میدادن که مفت جون دوتا جوون بیگناه رو نگیرید، یا حداقل دیگه در مورد چیزی به اسم حقوق بشر زر مفت نزنید. در این قسمت از بدون تعارف پای صحبت‌های کسی میشینیم که پس از 19 سال سکوتش رو شکسته تا افشا کننده بخشی از حقوق بشر آمریکایی‌ها باشه. یعنی چی کارش کردن توی آمریکا؟ دخترشو پلیس به خاطر حجاب گرفته برده بازداشتگاه کشته؟ زیر شکنجه ازش اعتراف گرفتن بگه دانشمنداشون رو ترور کرده؟ نکنه رفته تو خیابون اعتراض کنه با ساچمه کورش کردن؟ یا شاید هم ماشینش که توش پسر 7-8 سالش بوده رو به رگبار بستن؟ چی کارش کردن تو آمریکا؟ شما یکی از کسانی هستید که مدتی از زندگیتون رو در زندان ابو قریب معروف بودید. برو خدا رو شکر کن پات به بند 209 اوین باز نشده پس، وگرنه الان به جای اینکه بعد از یه سال سر و مرو گنده بشینی جلوی این بازجو خبرنگار باش گپ احساسی بزنی، داشتی پیشش به 1001 کار نکرده اعتراف اجباری میکردی. این عکس‌ها بیانگر حقوق بشر آمریکاییه. البته عکسای حقوق بشر جمهوری اسلامی هم شده بیلبورد که در سطح شهر طعم شیرین عدالت رو یاد هموطنان میندازه. پیام بنر حکومتی: دروغ قلمداد کردن چشم‌هایی که با ساچمه حکومت نابینا شدند. حقوق بشر آمریکایی که هیچ. 100 رحمت به حقوق بشر داعشی.
کلا چند سال اومدن تو عراق، زدن، گرفتن، کشتن، شکنجه کردن، ولی حداقل گردن گرفتن. شما که هر تری میزنید میندازید گردن آمریکا. سعید ایروانی نماینده دائم جمهوری اسلامی در سازمان ملل در نامه‌ای به رئیس این سازمان مدعی شد تحریم‌های آمریکا باعث مشکلات محیط زیستی در ایران شده. برو بابا چرت نگو. تحریم‌های آمریکا که اتفاقا در راستای حفظ محیط زیست ایرانه، چون داره کمک میکنه به انقراض آخوندا. اونا منقرض بشن سایر گونه‌های جانوری هم یه نفس راحتی میکشن. گونه‌های غیر جانوری هم که از وضعیت قرمز در میان. ریزش بی سابقه و تاریخی شاخص بورس تهران. خداییش هر کس دیگه‌ای هم جای بورس بود وقتی میدید یه روزخون 6 کلاسه شده رئیس جمهور، محسن رضایی میرقائد هم گذاشته مشاور اقتصادیش، شاخصش که هیچی پشماش هم میریخت. 3 روزه میشود مشکل حاد بازار سرمایه رو حل کرد. یک دستور حکومتی، یک دستور رئیس جمهور میخواهد. جدی؟ همونطوری که مشکل خرد نونای داخل سفره رو توی فیلم انتخاباتی حل کردی؟ خیلی سر سفره انقلاب نشستن که این دوره باید تکونده بشن انشاءالله. این روش رو فقط باید پدران گرامی شما مسئولین استفاده می‌کردن و 9 ماه قبل از به دنیا اومدنتون میپاشیدن روی فرش که اگه این کارو کرده بودن الان اصلا بازار سرمایه به مشکل نمیخورد که کسی بخواد با دستور حلش کنه. رئیس جمهور در جلسه شورای اقتصاد به دستگاه‌های مسئول فرصت داد تا پایان هفته برای ارائه یک برنامه واحد و جامع درباره مهار تورم و رشد تولید اقدام کنند. آخه بیچاره تورم، بدبخت تورم. من میدونم الان تورم رفته یه گوشه نشسته، زانوی غم بغل گرفته، میگه شت ری تو پنجشنبه جمعمون هنوز نیومده، میخواد مهارمون کنه تا آخر هفته. که البته در این لحظه فقر مطلق میزنه روشونش، میگه داداش قصه نخور، این 2 ساله میخواد منم ریشه‌کن کنه، جدی نگیر، اینا خیلی غلطا میخوان بکنن و نمیتونن. این که ما تونستیم ظرف این مدت در دولت بیش از 50 میلیارد دلار صادرات داشته باشیم یک رکورد 40 ساله است. بله خب این که صادرات میلیاردی باشه، اقتصادت رو به رشد باشه، قطار حرکت پیشرفت دو چی کنه، ولی روز به روز همه چی گرون و گرونتر بشه، واقعا بزرگترین رکورده، منتها در زمینه خالی بندی. دولت به وعده‌اش عمل کرده و ما در رابطه با اشتغال عقب ماندگی نداریم به حمدالله. یعنی 1 میلیون شغلی که گفتیم ایجاد شده با عدد و رقم. حالا اگه دزد و قاچاقچی و مواد فروش و خفتگیر و تن فروش هم جزو آمار اشتغال حساب کرده باشید ایرادی نداره. باز اینا واسه پول در آوردن یه حرکت و جنب و جوشی دارن، ولی خداییش دیگه طلبه های حوزه علمیه رو نباید جزو آمار شاغلین بیارین. آخه بین اشتغال و مفتخوری یه فرقی بذارین. از زمانی که مثلا اسنپ و تپسی توی بخش مسافری اومدن، کسی توی شرایط فعلی نمیتونه بگه که من بیکار هستم. حداقل هیچ کار نداشته باشه، یه ماشین داشته باشه، توی مجموعه میتونه کار بکنه. قطعاً که کار در تاکسی اینترنتی هیچ عیبی نداره و بسیار هم شرافتمندانه است. آدم مسافرکش باشه اما مثل شماها کش نباشه. فقط یه سوال، شماها خودتون که ماشین سازمانی و راننده شخصی دارید، آقازاده هاتون هم که بنز و بی ام و زیر پاشونه، بقیه 80 میلیون نفر همه برن ازم مسافرکش بشن؟ خب اینجوری اصلا مسافری میمونه که کسی بخواد بکشه؟ رئیس جمهور در گفتگو با شبکه تلویزیونی و خبرگزاری ملی سوریه سانا از تغییر نظم بین الملل در نتیجه مقاومت در منطقه گفت و اینکه برخلاف اهداف صهیونیست‌ها و آمریکایی‌ها جهان به سمت نظم نوین جهانی در حرکت است. جهان هر نظم و انضباطی هم به خودش بگیره، وجود یکی مثل تو در رأس هرم اجرایی یک کشور این یه لنگه جوراب تو جا تخم مرغی یخچاله. همه اون نظم و انضباط رو زیر سوال میبره. آقای رئیسی با صدور حکمی کارگروهی را مسئول بررسی ابعاد حوادث و ناآرامی‌های پاییز 1401 کرد. الان دیگه بازون حسن جمعه به جمعه در جریان امور قرار میگرفت. این 1 سال طول میکشه تا ویندوزش بالا بیاد انگار. چه اتفاقی افتاده؟ مقاومت جواب داده. مقاومت؟ کدوم مقاومت؟ مقاومت شما در برابر فهمیدن؟ اون مقاومت آره 40 سال جواب داده و احتمالاً همچنان هم جواب میده و شما در نفهمی باقی خواهید موند. تحریم ها رو ملت ایران تبدیل کردن از یک تهدید به یک فرصت. تبدیل تهدید به فرصت که چیزی نیست. یه عده تبدیلش کردن به نعمت. البته این نعمت فقط میتونه نصیب اون بخشی از ملت ایران بشه که توانایی تأسیس شرکت کشتیرانی دارن.
شما الان چند سالتونه؟ 24 سال. 24 سال. چیکار داری میکنی؟ کار آزاد. من یک توصیهشون کردم که هرگز سراغ کار دولتی نرو. حسین شمخانی توصیه پدرش را به دقت گوش کرد. سر هر بشکه نفت $4 سود می‌کند و مجموع سود سالانه‌اش از این رانت در سال گذشته حدود $400 میلیون بوده. $400 میلیون در سال؟ یعنی دزدان دریایی کارایی بود کاپیتان جک اسپارو هم انقدر درآمد ندارن. والا این دیگه اسمش دور زدن تحریم نیست، این دور زدن 80 میلیون ایرانیه. می‌بینیم که هم قدرت سیاسی در امریکا رو به افول هست. باز خوش به حال مردم آمریکا که سیاستمداراشون در حال افولن. تو ایران که 40 سال همه از دم مشغول دخولن. و دادستان تهران از صدور حکم جلب برای دونالد ترامپ، مایک پومپئو و 71 متهم دیگه خبر داد. خب یعنی الان قراره توی سامانه سنا واسهشون ابلاغیه بره یا قراره به رئیس کلانتری منطقه 1 بگید با یه افسر و یه سرباز سوار موتور بشن برن دم کاخ سفید بگیرنشون؟ این شرایط کاملا داره تغییر میکنه. حتی در شرایط اقتصادی امروز دلار داره جایگاه خودش رو میده به ارزهای دیگری. حالا گیریم که دلار یه روز جای خودش رو بده به یوروی اروپا یا روبل روسیه یا یوان چین یا ین ژاپن یا پوند انگلیس. قرار نیست که جاشو با ریال ایران عوض کنه که تو خرزق شدی. چند وزیر که امروز من باشون صحبت میکردم، این وزیر تجارت کشور خاص، حالا اسمش رو نمیبرم، کشور عقب افتاده ای هم نبود، میگفت بسیار پیشرفت‌ها، استانداردها بالا بود و من تعجب کردم. همین که داری تاکید میکنی روی این که کشور عقب مونده ای هم نبوده، یعنی خودت هم هنوز کامل باورت نشده که یک کشور عقب نمونده ازتون تعریف کرده. هرچند من احتمال میدم از دیدن پیشرفتی که در رانت و راندخاری داشتین تعجب کرده. به هر حال رسیدن از دناپلاس رانتی به شاسی بلند رانتی کم چیزی نیست. بعد از افشای هدیه شدن 75 خودروی شاسی بلند فیدلیتی پرایم و دیگنیتی به نمایندگان مجلس، حالا فریدون عباسی دوانی نماینده مجلس گفته چرا باید این گدابازی ها رو در بیاریم؟ مگه قیمت ماشین شاسی بلند چنده؟ انصافاً هم در برابر اختلاس خاوری و فساد فولاد مبارکه و دزدی صندوق بازنشستگان و بقیه بخورهایی که تو ایران میشه، این گدابازیه دیگه. من ازتون خواهش میکنم گدابازی رو بذارید کنار و از این به بعد هر کجا یک نماینده مجلس دیدید ببریدش خیلی لارج، یه پتشاپ واسش پوزه بند بگیرید که دیگه به راحتی دهنشو باز نکنه. من اعضای ارکان این شرکت رو به سختی پیدا کردم، ازشون سوال کردم خودروی شاسی بلند فروختید؟ برگشت گفت کاکو چی میگی؟ صدای مرغ و خروس و بره اینا میومد. حالا زنگ زدی جایی که خودروها رو داده و صدای مرغ و خروس می اومده، ولی اگه زنگ میزدی جایی که خودروها رو گرفته، شک نکن صدای یه مشت گاو و گوسفند رو میشنیدی. اظهارات جنجالی عزت الله زرقامی در مورد حجاب اجباری. برخورد با شهروندان بر سر حجاب میتونه جزو جاذبه‌های گردشگری باشه. اگه با این حرکات طالبانی میشد جاذبه گردشگری ایجاد کرد که الان افغانستان زده بود رو دست ونیز، قمم شده بود پاتایا. توریستی که دنبال دیدن یه همچین صحنه هایی باشه یه بلیت شهربازی میگیره میره تونل وحشت، مگه اینکه یکی دلش تنگ قرون وسطا و عصر بردهداری شده باشه، اونجوری شاید ترغیب بشه بیاد ایران. مهماندار مترو عنوان طرحی است که حدود 1.5 ماه است در متروی اصفهان برای راهنمایی مسافران به راه افتاده. در این روزهایی که گذشت خاطرات بیادماندنی برایشان به یادگار ماند. خلاطا بزاروش. مرسی از ممنونم ازت. با چه خاطرات به یاد ماندنی. یعنی تا دسته به یاد میمونه این خاطراتی که توی مترو اتفاق میفته. به فاتی کماندوی پلاس توی مترو میگی مهماندار؟ مهمانخوار بگید بهتر نیست؟ شما دعوت بشید یه جا بعد میزبان هم دم درگیر بده به لباستون، همونجا جفت پا نمیرینین تو صورت اون صابخونه؟ خانم بود چند جلسه برخورد بد داشت، ولی چون من با محبت باش صحبت کردم حتی اومد ازم عذرخواهی کرد. عجب. احتمالاً اومده عذرخواهی کردی گفته ببخشید به اندازه کافی نریدم بهتون. یکیشون هم قشنگ 2 روز بعدش اومده بود اینجا میگفت که دختر منو باهاش صحبت کردیم در مورد حجاب و روش تاثیر گذاشته. عجب داستان‌های باور کردنی و
منطق. عین هایلایت رضایت مشتری فروشگاهی اینستاگرامی که خودشون به خودشون دایرکت میدن، میگن وای عالی بود، سفارشم به موقع رسید، بعدم از پیام خودشون اسکرین شات میگیرن استوری میکنن. اینا هم هر روز یه مکالمه خیالی واسه خودشون درست میکنن که بگن مردم عاشق اینن که سر بقیه تو ما تحتشون باشه. معاون امور زنان دولت ابراهیم رئیسی میزان بالاتر آهن خون زنان ایرانی نسبت به زنان آمریکایی را دستاورد نظام عنوان کرد. ای بابا، کسی دیگه جرئت نمیکنه یه آزمایش کشت مدفوع بده تو اون مملکت، مبادا اینا نداشتن انگلش رو بیارن جزو دستاوردهای نظام اسلامی. از وقتی که این فعالیت‌های انتظامی و فرهنگی در دستگاه‌های مختلف انجام شده، آمار نشون میده ما رشد مکشفه ها رو نداشتیم. فعالیت انتظامی؟ مگه پرپکان خان تو مصاحبه با رسانه‌های آمریکایی نمیگفت خانم‌ها در ایران خودجوش حجاب رو رعایت میکنن؟ پس چی شد؟ میگفتن این فرآیند طی بشن، ما در مثلا تابستان یه درصد خیلی بالایی از مکشفه ها رو شاهد بودیم. دیگه حتی توی داغونترین کشورهای آفریقایی هم همه دنبال رشد اقتصادی و رشد صنعتی و رشد علمی و رشد فناوری هن. اینا ولی به جز رشد جمعیت و رشد مکشفه هیچ نگرانی دیگه ای ندارن. میگم برای نمایشگاه، برای وزارت ارشاد به نظر مثل آزمون اصلی تو حوزه عفاف و حجاب بحث نمایشگاه کتابه. فکر کنم قراره امسال کنار غرفه‌های فرهنگی هنری یه غرفه محصولات لبنی هم بذارن ویژه آمرین به معروف و ناهیان از منکر. این مثلا فقط نیروی انتظامی که باید بیاد در واقع قدم آخر برخورد سلبی بکنه با کسی که مثلا حالا به صورت کاملا اوریان یا کشف حجاب مثلا وارد خیابان میشه. کاملا اوریان؟ تو اصلا میدونی کاملا اوریان یعنی چی؟ یعنی اونجوری که میری زیر دوش حموم. لامصب تو فیلم پرنم زندگی کنی بازم آدمای اطرافت به صورت کاملا اوریان نمیان بیرون. اگه اصلا جایی به اسم شورای عالی انقلاب فرهنگی نباشه و هیچ جلسه تشکیل نده، چه خللی ایجاد میشه؟ مگه مجلس شورای اسلامی و دولت انقلابی و مجمع تشخیص مصلحت نظام و شورای نگهبان و مجلس خبرگان و بقیه نهادهای حکومتی نباشن خللی ایجاد میشه؟ اصلا مشکل اصلی بودن ایناست، نه نبودنشون. عمران حالت خوبه؟ ببینید من خوشحالی؟ نباشه؟ خوشحال نباشه؟ یه الان باید با شلوار چیپ سر کوچه زنجیر میچرخوند و تخمه میشکست و به دختراتی که مینداخت، اما شده رئیس یه فدراسیون. این خوشحالی نداره؟ اگر خدا راضی باشه آره، اگر نه هیچی ارضام نمیکنه جز اینکه خدا راضی باشه. هیچی؟ در هیچ حجم و ابعادی؟ نه اینوری نه اونوری. این حرفا رو میزنی بهت نمیگن جا نماز آب میکشه؟ 20 ساله میگن. 20 ساله میگن. نمیگن بابا فیلمم سریالم باشه اوشینم 2-3 سال تموم شد. با من همینم. این همینه بابا، این همینه. میخواد بخواد نمیخواد نخواد. Take it or leave it. البته بحث سریال اگه بخواد باشه این کاراکترش بیشتر به مرد هزار چهره میخوره تا اوشین. الان به من میگن جانماز آب میکشه، کاره بره جلو، کشتی بره جلو، زمان ثابت میکنه آقا این سیاکار بوده، این دروغگو بوده یا نبوده. زمان چی رو ثابت کنه؟ نیاز نیست بابا. همون موقعی که وسط جلسه شروع کردی نماز خوندن همه فهمیدیم چه آدم کار کشته‌ای هستی. با فضای مجازی رابطه چطوره؟ اصلا نیستم تو فضای مجازی. نیست. مجازیه دیگه، شما داری میگی. رابطه با فضای مجازی معلومه. رابطه جن و بسم الله. چون فضاش مجازیه ولی فحشایی که توش به اینا میدن کاملا حقیقی و برخواسته از دل آحاد جامعه است. شاید اصلا نباید بهش بگیم فضای مجازی. شاید اینجوری میگیم دست کمش میگیریم. دقیقاً. عجب. حالا اون قدم لازم نیست روی اسمش زوم کنید. الان به رئیسی هم میگن دکتر رئیسی. دکتره؟ به مدرسه آخونده میگن حوزه علمیه ولی توش علم یاد میدن؟ تو دنیای واقعی به هر حال حد داری، مرز داری، جا داره، مکان داره. بله خب واقعا یکی از بزرگترین مشکلات فضای مجازی همین نداشتن مکانه. تشخیص جنسیت و سن و سال هم توش یکم سخته. یعنی یه ماه وقت میذاری روی رکسانه 26 ساله از تهران، بعد سر قرار میبینی با حشمت 60 ساله از قزوین طرفی. نمایش چالش فضای مجازی برگزار کردند که خودش پر چالش بود. شرکت کننده ها همه بالای 60 سال بودند. خب باشه مگه به سنه؟ مطمئنم همین پیرمردای 60-70 ساله از یک جوون 16 ساله اطلاعاتشون بروزتره، مثل تمام تصمیم گیرنده های مملکت.
واتساپ داری؟ نه. واتساپ میدونی چیه؟ واتساپ منظورتون که چیه؟ تلگرام چی؟ تلگرام نبود. میدونین چیه؟ نه درست نمیدونم واتساپ تلگرام. حالا اینکه یه نفر بره توی یه همایش مربوط به چیزی که نمیدونه چیه شرکت کنه رو میشه درک کرد، ولی اونی که اینا رو دعوت کرده بیان توی همایش مربوط به چیزی که نمیدونن چیه شرکت کنن واقعا ابلهه. این الان اینجا چی داره میگه این بنده خدا؟ این دارم درباره استفاده کردن از تلویزیون. استفاده از تلویزیون که آموزش نیاز نداره. کنترل رو برمیداری روشنش میکنی، اگه دیدی آخوند داره پخش میکنه 2 تا فوش میدی میزنی ماهواره چیز میز میبینی، به همین راحتی. امروز ارادت مردم نسبت به مسئولین بسیار بسیار بیشتر از قبل شده. بنده شخصا مدت هاست که با مهر و محبت مردم هزینه رفت آمدم رایگان شده. من که چیزی نگفتم، فقط یه تذکر ساده دادم. وایسا بابا وایسا، میخواستم کوچه قبلی پیاده شم. وایسا میگم هزینه خورد و خوراک هم صفر شده. مردم به قدری به ما لطف دارن که هر جا میرسیم سفره های رنگین از غذاهای اصیل ایرانی رو برامون فراهم میکنن. سبزی پلو با ماهی، ماهی پلو با گردن، عدس پلو با ماستش. این روزها موج دوستی و رفاقت قشر جوان جامعه با ما رو میتونید در تک تک کوچه و خیابونای شهر ببینید که چطور با شوخی‌های دستیشون این صمیمیت رو به رخ دشمنان میکشن. اما این لطف و عنایت مردم فقط مربوط به گذشته و حال نیست. ملت عزیز و انقلابی و همیشه در صحنه نشون داد در آینده هم این عشق و علاقه رو حفظ خواهد کرد. و در نهایت باید بگم که ما بذر این محبت رو نه فقط در دل عوام و مردم عادی بلکه در دل خواص علل خصوص هنرمندان بزرگ و محبوب کشور هم کاشتیم. وطنم ای شکوه خاورگاه، چیز میزا چیز میزا چیز میزا چیز میزا چیز میزا چیز میزا اینجوری زدن این جدیده است. این جدیده است. هی ما اینجوری میجومیم اینجا. تو هم که فقط به هر حال منتظری واقعا که کوچکترین ضربی جایی پشت قابلمه‌ای زده بشه و شما بلند شید. خیلی خودمو کنترل کردم، این مدت زیادی کنترل کردم. بعد بیکار شدم رفتم توی یوتیوب برنامه جنابعالی رو دارم تماشا می‌کنم. کدوم برنامه؟ هویج چی بود؟ هویج؟ آره چی بهش اسمش حج ویجه. حجب. ترکیب چی؟ هویج و حجب. هویج به دلیل اینکه خوبه برای اینکه چش دیگران رو باز کنی. خب یعنی چه بخوری هویج و چه آب هویج رو بخوری، چه مدلای دیگه باعث میشه چش طرف باز شه. مگه اینکه چش خود طرف فروش کنی که این نتیجه بخش نخواهد. اینم آره به هر حال حالا این یه برنامه است واسه یوتیوب. خب آخه یعنی چی؟ ببین تو یه سری آدما رو، یعنی ما بیننده ها رو محروم میکنی. یه سری چیزای خیلی خنده‌دار رو میذاره اونجا. نه برید نگاه کنید، من قول میدم بهتون. چرا خنده‌دارترین؟ چون خنگ‌ترین آدما رو برمی‌داری، میری اونجا تجزیه تحلیل می‌کنی. خب ما چی؟ یعنی شما رو ببرم تجزیه تحلیل کنم؟ نه شما خنگ‌ترین آدم منو ببر تجزیه تحلیل. نه دیگه. نه شما تاج سری. شما تاج سری. حالا این برنامه‌ای که داره شادی تعریف می‌کنه یه برنامه است مال یوتیوب، مخصوص یوتیوب. یه خورده خب مثبت 18 تره دیگه، به خاطر اینکه تلویزیون محدودیت داره و یه چیزایی رو جلوشو میگیره. اونجا ما سعی کردیم که یه خورده راحت‌تر صحبت بکنیم. مثلا یه تیکه از این برنامه است.
البته برای مردم حجاب لازمه، منتها مقدار حجاب متفاوته. مرد حالا ممکنه حجاب باید داشته باشه، ولی خب یه جاهایی از مرد ممکنه حساسیت برانگیز باشه، ولی زن فرق می‌کنه شرایطش. ببینید مرد مقدار حجابش کمتر از خانم هاست، خانم ها مقدار حجابشون همه بدنشون هست به استثنای صورت و دستها تا مچ. چرا؟ برای اینکه محض یعنی محض همین یه راه راستی که هیچ وقت هم کج نمیشه و نمیفته. به این دلیل اصلیش همین این. دیدی؟ نه من به شما باید بگم دیدی؟ چرا اینو نمیذاریم تو تلویزیون؟ نمیتونی پخش کنی این چیزا رو؟ باش پس چیکار کنیم؟ چاره ندارم من. چارهش میدونی چیه؟ تو به نظر من راهکارتو پیدا کردم. برم سابسکرایب شم، یعنی مجبورم کردی دیگه. آره دیگه. به نظر من برو یا اصلا من اجازه بدین مجددا بریم سراغ تلگرام. آها تلگرام، آره تازه هم تلگرام اونجا هم آخه میذاریم، یعنی ویدیو رو همینطور لینکشو اونجا هم هست. برو تلگرامتو بردارم، باز کن تلگرامتو، بزن سینا ولی‌الله. خیلی بچه‌ها خوش اومدین، شما دوستان عزیزی که تازه پیوستین، خیلی لطف کردین. چه جوری تونستین این شبکه و این کانال رو پیدا بکنید و بپیوندین به ما؟ جای اعلام کردن؟ جناب عالی هم الان اعلام کرد. حالا بقیه‌اش هم اعلام کنید لطفاً. خوش اومدید، دمتون گرم. خب اینم از این. شما این برنامه ها رو که شادی جان داشتن میگفتن و میتونید توی تلگرام هم لینکش رو پیدا کنید و ببینید اگه خواستید. اگرم نه که این کانال یوتیوب میتونید برید اونجا ببینید. دیگه فرمون شد، دستون درد نکنه. واقعا ممنون برای ولی شما برو کلیپ‌های رقص نگاه کن به نظر من با توجه به علایقت. باش. آره که منتظری، چون این چیزا به درد بجنبم. بله. هر چه زودتر. خب سوژه یاب این هفته یکی از بهترین موزیسین ها و نوازنده های ایرانی است. صفورا که حتما همه میشناسین. صفورای عزیز از گروه آبجیز که یک گروه جدید رو الان معرفی کرده. صفورا جان سلام عزیز. سلام. خیلی خوش اومدی. سلام، خیلی خوشحالم میبینمتون از دور. قربونت برم من. چه خبر؟ همه چی خوب؟ مرسی. همه چیز عالی، مرسی. این گروه جدیدتون چیه؟ بذار من بپرسم. من بیشتر طرفدارم. بگو. گروه جدیدتون چیه؟ داستانش؟ گروه جدیدم یک گروه راک به نام ساسا. و بله میشه گفتش که دیگه ادامه آبجیزه. خب چی شد؟ چه اتفاقی واسه آبجیز افتاد؟ آبجی کجاست؟ خود آبجی کجاست؟ آبجی هم هست و اتفاقا این سه تا آهنگی که الان تازه ضبط کردیم دادیم بیرون لیریکسش و ملودی نوشته. پس آبجی هست ولی پشت پرده است. دقیقا. نه یه خورده احساس میکنم که باید روک بیشتر داشته باشیم و یه جوری لحن باید عوض شه، مثل اینکه موافقم. تو هم خیلی خوب هستی در این سر. این عوض شدن لحنت چقدر تاثیر داره؟ اصلا فکر می‌کنی هنرمندا این کارهای اعتراضی که میکنن چه تأثیری داره؟ فکر میکنم که خیلی تاثیر داره، برای اینکه هنر کلا یه فضایی رو باز میکنه که آدم بتونه به عنوان یه انسان کامل توش باشه. نمیدونم خودم بیان کنم، ولی میگم ما آدما فقط مغز که نیستیم یا فقط طرز فکر و اینا نیست، سیاسی نیست همه چیز، خیلی بیشتر از اینیم، احساسی هم هستیم و هنر این فضا رو باز میکنه برای اینکه ما بتونیم دیل کنیم، درمان کنیم این دردایی که الان ارتباط میتونیم برقرار کنید با افراد بیشتر، با جوامع بیشتر، اصلا فضا باز کنیم که با هم باشیم، کنار هم باشیم. دقیقاً. یاد بگیریم که همدیگه رو قبول کنیم، احترام بذاریم برای هم، با اینکه طرز فکرمون متفاوته، همکاری کنیم. حالا امیدوارم که
موفق باشی و همینجوری مرسی. کارهای باحال تولید بکنیم، ما هم حال بکنیم باش. به حالا بعد به زودی استودیو هم بیای برای مصاحبه. ولی خب یکی از همین کارهای جدیدت رو با هم ببینیم و کدومو دوست داری؟ کدومو دوست داری ببینیم؟ میتونیم آخرین آهنگ این ویدیو رو ببینیم، آهنگ خون داغ. خون داغ. میریم و میشنویم. مرسی. دمت هم گرم. خیلی ممنون. مرسی. خیلی ممنون از این دعوت کردیم. فدایت عزیز. خیلی کارش خوبه. خیلی کارش خوبه. از این کارهای خوب اگه دارین بازم برامون بفرستین، خودتون رو معرفی کنین، شماره تلفنتون رو بدین، برای مصاحبه آماده باشین که بهتون زنگ میزنیم در سوژه یاب در تلگرام. ممنون. خوب، عالی. آماده واسه مهمون امشب؟ نماینده مجلس دعوت کردیم، ولی نماینده مجلس با شرف. اونقدر با شرف که با اینکه نماینده مجلس مردم ایران نیست، اندازه کل مجلس ایران دلنگران مردم ایرانه. Allow me to tell you my story. Anche in altri paesi, anche in Brasile. Che cosa era accaduto allora? دریا صفایی. خوش اومدید. سپاسگزارم. ممنونم از دعوتتون. و چه رنگ و لعابی رو هم به استودیو آوردن. یعنی عکسای این برنامه به خاطر رنگ و لباس‌های قشنگی که شما عزیزان پوشیدین. البته مال من که چیز خاصی نیست، کوچه الواره، ولی لباس‌های شما استودیو رو خوش رنگ‌تر و قشنگ‌تر کرد. محبت دارین. خانم‌های ایرانی همیشه لباس‌های خوش رنگ، شیک، ترتمیز و اینم یه چیزی، یک ویژگی خانم‌های ایرانیه. بله، بسیار خوش اومدین. مرسی که دعوت ما رو پذیرفتین. با این برنامه شلوغ و پرکاری که دارین خواهش میکنم. واقعا چجوری این برنامه رو میتونید تنظیم بکنید که هم به کارهای خودتون برسید، هم به گرفتاریهای زندگی برسید، هم سفرها رو برید، هم نگران مردم باشید، هم توی جلسات مختلف؟
در واقع میشه که اصلا شما اینجوری بود زندگیتون پارسال یا عوض شده؟ خب زندگی من همیشه شلوغ بود در حقیقت. از زمانی که اومدم تو بلژیک، چون که میدونین که دیگه همه اون چیزی رو که میدونستی میذاری پشت سرت، میری توی دنیای جدید. من اون موقعی هم که حتی شروع کردم دانشگاهمو با یه بچه 7 روزه دانشگاهمو به یه زبان خارجی شروع کردم. اصولا عادت دارم به زندگی‌های شلوغ، ولی پرچالش. دقیقاً پرچالش، مثل همه ایرانیایی که از ایران خارج شدن و همه ایرانیایی که داخل ایران هستن. ماها یاد گرفتیم زندگی پرچالش رو یه جورایی مرتب کنیم و بالاخره به همه کارمون برسیم، ولی باید بگم که این روزا خیلی شلوغه، ولی با عشقم هر کاری میکنم انجام میدم. دمتم گرم. واقعا سپاسگزاریم از تو و باقی هموطنان شرافتمندی که کارشون چیز دیگه است، دلنگرانیشون چیز دیگه است، اما یاد مردمشون توی قلبشونه و در کنارشون تمام تلاش رو میکنن تا به آزادی برسن. امروز روز سرنوشت ساز نه فقط برای ما ملت ایران، بلکه برای جهانی امن‌تر خواهد بود. ما باید سپاه پاسداران انقلاب اسلامی رو روی لیست تروریستی اتحادیه اروپا قرار بدیم. خودت تو هم فکر می‌کنم مسیر پر فراز و نشیبی رو داشتی برای اینکه به این جایگاهی که الان هستی رسیدی، درسته؟ درسته. مثل همه ایرانیایی که از ایران خارج میشن، اولش باستی، چون من دندان پزشکیم تموم کرده بودم چه این ایران. اتفاق افتاد؟ یعنی دوران، یعنی دانشگاه رو ایران رفته بودی اصلا؟ بله، من دانشگاه ایران رفتم و بعد از اون بلژیک هم رفتم، چون که سال 99 که بعد از 18 تیر، بعد از قیام 18 تیر که از ایران خارج شدم، با اینکه دیپلم دندان پزشکی ما از دانشگاه تهران گرفته بودم، باید دوباره این مسیر رو طی می‌کردم برای اینکه دیپلمم توی بلژیک قابل قبول باشه. و خب میدونین یکی از مشکلات ما ایرانی‌ها اینه که خب ما هر کدوممون تحصیلات و علایق خودمون رو داشتیم. وقتی میریم یه جای دیگه مجبور به ترک کشورمون شدیم و اشغالگران کشورمون به نوعی ما رو کنار گذاشتن، اونجوری نیستش که قبول کنیم با شرایط دیگه‌ای زندگی کنیم. و من تلاش کردم که دوباره دندون پزشک بشم. مسیر خیلی پرفراز و نشیبی بود برای اینکه دوبار دیپلم بگیرم که آخر بازم به عشق ایران برم تو سیاست بلژیک. و آخرش هم به دندون نپردازی. یعنی دندون پزشکی رو به 2 زبون مختلف یاد گرفت که آخرش هم به کار رسیدگی به دهان و دندان پرداخت. ولی دهان و دندان کسایی که داخل بلژیک نیستن و توی کشور هستن. خب چی شد اون لحظه‌ای که تصمیم گرفتیم به دهان و دندان کسانی که در ایران مسئولین هستند رسیدگی کنیم؟ اونا کشور ما رو اشغال کردن، دهان و دندان مردم رو واقعا هر جوری که هر کاری که خواستن با این ملت کردن. میدونین ماها یه جورایی از کشورمون، از خون زندگیمون، از تنها چیزایی که میشناختیم انداختن کنار بیرون و ما کشورمون رو پس میگیریم برای اینکه باید پس بگیریم. باید اونجا خونه ما بود، تنها چیزی بود که ما میشناختیم، داشتیم، عشق میورزیدیم. و خب الانم که توی کشور دیگه، من با اینکه انقدر مردم دوستم دارن و خودم کشور جدیدم و دوست دارم، بازم این خانه قشنگ است ولی خانه من نیست. با امید روزی که برگردیم ایران. حالا امیدوارم که این اتفاق بیفته. ولی یه سوال، اصلا وقتی که وارد خب ببین مثلا زمانی که دندان پزشکی میخوندی، خب یه تصور دیگه داشتیم که مثلا در مطب دندان پزشکی بزنم، کار دندان پزشکی رو شروع میکنم، کارم میگیره نمیگیره، حالا اینو تصوراتی بوده که داشتی در زمان. ولی وقتی وارد کار سیاست شدی، آیا هیچ وقت میگم وقتی دندان پزشک بودی ممکن بود به این فکر کنی که آره هموطنامو کمک میکنم، اگه دندون پزشکی مثلا هموطنای ایرانیمو ببینم اینجا یا جای دیگه باشه، بهشون تخفیف میدم، بهشون حال میدم، هواشونو دارم کنارش. ولی وقتی وارد سیاست شدی، آیا اصلا فکر می‌کردی که من الان وارد سیاست شدم، وارد پارلمان بلژیک شدم، وارد مجلس شدم، اینجا کاری بکنم برای مردم، یا نه اتفاق افتاد برات و تو این شرایط قرار گرفتی؟ نه، در واقع من این یه برنامه‌ریزی طولانی مدت بود. من از سال 2016 که کمپین ورود زنان به ورزشگاه‌ها رو توی اروپا و آمریکا هر جا می‌رفتم این مسابقات انجام میدم، در واقع از اون موقع یک جوری برنامه‌ریزی کردم که همیشه حاضر باشم در صحنه، هر جایی که ایران به من نیاز داشته باشه من بتونم اونجا صدای ایرانی و ایران باشم. چرا؟ چون تجربه زندگی به من نشون داد که
در خارج از ایران و به خصوص در اروپا خیلی راجع به ایران اطلاعات ندارن. Voor Mahsa Amini, voor vrouw, voor vrijheid, voor het leven. Dank u wel, mevrouw Safai. Mevrouw Lekens. اینکه اطلاعات کافی ندارن به خاطر اینکه داخل کشور اونقدر فضا بسته است که اطلاعاتی اصلا بیرون نمیاد که بخواد کسی اطلاع داشته باشه یا اهمیتی نداره و بیشتر کار خودشون رو و قراردادهای مالیشون براشون اهمیت داره و اینکه مردم حالا در چه شرایطی زندگی میکنن چه جوری اونقدر در پس ذهنشون نیست. یه مجموعی از خیلی چیزا بود ولی به خصوص لابی جمهوری اسلامی خیلی نقش بازی میکرد. خب منم خیلی حرصم میگرفت که لابی جمهوری اسلامی بخواد حرفی که مردم ایران نمیزنن رو بزنن. مثلا اینا سعی میکردن که چهره‌ای از نظام جمهوری اسلامی نشون بدن انگار یه چیز قابل قبول، یه چیز دموکراتیکه و اون کسایی که مقاله ها رو می نوشتن مخصوصا خط و جهت‌دهی رو اونطوری میکردن حالا یا پول میگرفتن از جمهوری اسلامی یا عوامل جمهوری اسلامی یا علایقشون بوده یا به هر حال این بوده که مردم ایران بوده. اطلاعات دچار مشکل میشدن بس از اون و این گونه بود که من تصمیم گرفتم اول مقاله بنویسم بعد گفتم نه اصلا بلند شو برو تو قلب خود پارلمانشون و سیاستشون این مشکلات رو بیان کن که چقدر خوب شد که بودم تونستم حتی اگر کوچیک حتی اگر کم ولی صدای مردم باشه. مهم شرافت و انسانیته که کم و کوچیک نیست. سپاسگزارم. همراه ما باشید در ادامه در خدمت شما خواهیم بود. خدمت شما در صفای عزیز خوشحالم از اینکه پیش شما ما بیشتر خب دریا صفایی زمانی که ایران اصلا چه جوری خانواده چند تا خواهر برادرین اعضای خانواده کارشون چی اصلا توی سیاست بودن دنبال سیاست بودن اصلا اهلش هستن دندون پزشکن چه جوری بوده؟ در واقع من از یه خانواده سیاسی نیومدم از یه خانواده اومدم که پدر و مادرم با عشق بزرگمون کردن و مادرم دائما بهم گفت که تو به عنوان یک زن حقوقی نداری در جمهوری اسلامی باید خودت رو پای خودت وایستی و باید بری حقوق خودت رو خودت با دستای خودت بگیری. میدونین خیلی وقتا میشنوی از خیلی ها که میگن ما سیاسی نیستیم در واقع هیچ کس سیاسی نبود. جمهوری اسلامی یه کاری کرد که اصلا آب خوردن ما رو وادار کرد به اینکه ما باید سیاسی باشیم و این گونه است که در واقع هر شهروندی وظیفش اینه که بدونه تو سیاستش چی میگذره و به خصوص ما ایرانی‌ها که باید اصلا حقوق خودمون رو پس بگیریم. و من از همون بچگی وقتی میدیدم که چگونه ما تحقیر میشیم فقط به خاطر اینکه زن به دنیا آمدیم درسته مردمونم خیلی اذیت شدن آزادی ابتدایی ندارن ولی ما اصلا تحقیر میشدیم به عنوانی که جنسمون یه جنس شهروند درجه دوم یا سوم شهروند درجه دوم یک شهروندی که اصلا هیچ حق حتی حرف زدن نداره چون وقتی اظهار نظرم که میکردی جمهوری اسلامی یه جوری باهات رفتار میکردن که انگار که تو حتی تو دانشگاه باید زمین رو نگاه میکردی با همکارت صحبت میکردی. Mrs. Daria Safai, an Iranian-Belgian activist against gender discrimination. The philosophy behind the hijab or veil, which is based on theology, deprives women of their rights and freedom and makes them dependent of the man. مثلا تجربه‌ای داری از این محدودیت‌ها برای خودت اتفاقی افتاد که توی دانشگاه یا دوران دانشجویی؟ همه زندگی ما این بود با اینکه آدم فکر میکنه ما توی این محیط زندگی میکردیم و عادت داشتیم عادت نمیکردیم. مثلا من یکی از خاطره هام این بود که واقعا روز اول مدرسه یه بچه 6 ساله که میخواد بره مدرسه با اون لباس زشت مکعب مستطیل سیاه چریحی مقنعه سیاه هم روش آویزون کنه به یه صورت انقدی من خیلی سبزه بودم بچه بعد میدم پسر همسایه‌مون داره میاد همون لباسای روز پیش تنشه احساس میکردم
من دارم روز به روز زشتر میشم، حذف میشم از جامعه، منو نامرئی میکنن، در حالی که اون شرایط اینو داره که بگه من میخوام پیشرفت کنم، من میخوام درس بخونم. خب اینا جامعه مرد سالار دیگه، در واقع جامعه مرد سالاری که تقصیر و مقصرش همون نظامی بود که ما رو میکرد تو این گونی های زشت و با اون مقنعه. وقتی که 6 ساله بچه است اصلا نمیذاشت بچه خودش رو بشناسه. اولین چیزی که از خودت میشناسی اینه من یه جنسم، یه جنس ضعیفم و اصلا در کل از خودت بیزار میشدی. خب مسلما به مرور زمانی که احساس میکردم منم دوست دارم یه پسر باشم، دنبال این بودم که بفهمم چرا من دوست دارم یه پسر باشم. فقط به خاطر اینکه اونها آزادیایی داشتن که ما نداشتیم. The case of Dorsa Derakhshani. Some months ago, there was a champion of chess who didn't cover her head abroad in a free competition, and unfortunately, she has been expelled from the national team. چند تا خواهر برادرین؟ ما 3 تا خواهر بودیم که الان 2 تا هستیم. من یک خواهرم از دست دادم. یادش گرامی. خانواده و خواهرانت و پدر و مادر از اینکه تو الان درگیر اتفاقات داخل کشور هست، اونا داخل ایران زندگی میکنن؟ بله. خب الان با توجه به همه این شرایط برخورد اونها و حمایت اونها چجوری از این قضیه؟ من همیشه خانوادم همیشه پشتم بودن، همیشه هم به افتخار میکردن، خوشحال بودن از اینکه مثلا یکی از دلایل این که تونستم پیش برم تو زندگیم رو مدیون خانوادم میدونم که همیشه پشتم بودن. با اینکه حتی زمانی که توی 18 تیر تو خیابونا بودم پشتشون میلرزید که بچه‌مون شاید بر نگرده. ببینین ما الان چقدر عزیز از دست دادیم. اون موقع هم همین گونه مادر پدر من چشم به در میشستن تا ما اون موقع شبکه‌های اجتماعی و این اطلاع رسانی سوشال میدیا نبود، وگرنه اینا هم میتونست لابلای تمام خبرها و خیلی اتفاقا و جنایت‌های دیگه پنهان بشه، گم بشه. اون موقع هم منو حمایت میکردن با اینکه دلشوره داشتن، ولی خب من هیچ وقت یادم نمیره زمانی که بعد از قیام 18 تیر منو تو بازداشتگاه توحید که بازداشتگاه وزارت اطلاعات بود زندانی کردن. حتی اجازه نمیدادن با خانوادم تماس بگیرم، بگم کجا هستم، چه وضعیتی دارم، زندم، مردم، شکنجه شدم، نشدم. اون موقع وقتی بعد از 24 روز من پدرم رو دیدم، باور کنین به اندازه 10 سال پیر شده بود، پشتش خمیده شده بود و این دردی که همه ما ایرانی‌ها یه جورایی کشیدیم، درد بهایی که باید برای آزادی بدیم و سال‌هاست داریم بهش میپردازیم. و امیدوارم اون روز خوب به زودی برسه. واقعا اون چیزی که توی این انقلاب مشخص شده، شعارهای زیباییه که مردم این انقلاب در ایران، این ملت بزرگ و تاریخی پیوسته میگن از زاهدان تا تهران جانم فدای ایران. حالا برنامه چیه؟ برنامه آینده، پروژه های دیگه، کارهای دیگه که داری؟ من خیلی بعد از این انقلاب خیلی خوشبین بودم که برنامه هامون باید کوتاه مدت باشه در خارج از کشور، ولی میدونم که کار هنوز هست. برای همین پروژه های آینده من یکیش اینه که حتما در خدمت مردم باشم جایی که لازم دارن، چیزی که همیشه به نظرم کمک میکنه به اینکه اهدافمون رو دست به دست هم پیش ببریم. امیدوارم که به زودی تو ایران عزیزمون باشیم، ولی در حال حاضر باز هم سعی خواهم کرد به اینکه توی پارلمان چه الان چه در دور بعدی صدای مردم باشم. ما ایرانی‌ها خیلی لیاقتمون بیشتر از چیزی که الان به جونمون افتاده، ولی دشوار، مسیر خیلی طولانیه که البته من فکر میکنم با شناختی که ما پیدا کردیم هممون و با اتحادی که پس از این انقلاب و این خیزش ما با هم پیدا کردیم، من هر ایرانی رو میبینم درگیر اینه که چیکار بکنه. من مطمئنم کوچکترین و بزرگترین اقدامات ما بی ثمر نخواهد موند. ما داریم به مسیری پیش میریم که پیروزیمون دور نیست. دم شما گرم. ممنون و متشکرم از اینکه مهمون ما بودید. امیدوارم تو وطن با هم یه مصاحبه بکنیم. به امید اون روز. واقعا اون روز خوبی خواهد بود. اون روز خوبی خواهد بود. خواهش میکنم.
برسیم به بخش موزیک که بچه‌های بند و سیامک یک کار فوق‌العاده رو آماده کردن از فکر می‌کنم کارهای خود سیامک. وقتی دنیا بریم ببینیم و بشنویم. وقتی دنیا پر تکراره و این زندگی اجباره و چشمای تو بیداره و تو دلگیری، وقتی بارون داره میباره شب از دلهور سرشاره و قصه تو رو کم داره و بی من میری، دیگه وقتی نمیمونه که تو رو به قصه بسپارم و از شب غم و بردارم و من عشق تو کم دارم، دیگه وقتی نمیمونه که تو رو به قصه بسپارم و از شب عشق تو کم دارم. چشمات پر بارونه و از دنیا دلت خونه و شب ساکت و محزونه و تو دلگیری، وقتی دستات منو میرونه و عطرت اینجا میمونه و دل کندن تاسونه و بی من میری، همه چی دیگه تموم میشه به جز این شب تکراری و این گریه اجباری و حسی که به من داری، دیگه وقتی نمیمونه که تو رو به قصه بسپارم و از شب غم و بردارم و من عشق تو کم دارم. عالی بود بچه، دمتون گرم. خیلی ممنون. برنامه را اگه میخوایم به صورت آنلاین تماشا بفرمایید فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا برنامه رو به صورت آنلاین میذاره. کانال یوتیوب من با برنامه‌های مخصوصش و پشت صحنه و ویدیوهای مختلف از برنامه. کانال تلگرامم که دیگه هر چیزی که فکرشو بکنید و نکنید هست اونجا، اومدی که به نفعت بردی، نیومدی هم که از دست دادی. برنامه امشبم راجع به مهمون، راجع به موضوع، راجع به مونولوگ، راجع به مهمون آنلاین، نظری، پیشنهادی، حرفی دارید میتونید زیر پست مربوط به برنامه تو اینستاگرام شادی جان و بنده بنویسید.